در جوامع متمدن امروزی سه تا عامل رو ثروت یک ملت میدونن: نیروی انسانی هست، منابع طبیعی هست و تنوع زیستی و ذخایر ژنتیکی به عنوان یکی از اصول چندگانه ثروت یک ملت قلمداد میشه. قاعدتا بایستی هم مشارکت مردمی رو داشته باشیم، هم مشارکت بخش دولتی رو داشته باشیم. به فرض همکارای محیط‌بان که خب اینا 24 ساعته در منطقه حضور دارن، جلوگیری میکنن از تخریب و شکار شید غیر مجاز. ما عمدتاً سازمان محیط زیست مکانیزم‌های خاصی رو داره در راستای حفاظت از حیات وحش و حفاظت از جوامع محلی که در داخل مناطق چهارگانه ما به صورت مستثنیات هستن. اگر منطقه ای رو یا مثلا گونه خاصی رو در سطح منطقه بهش آسیبی وارد بشه، مثلا ما در حوزه کشاورزی اگر حیات وحش خدمه ای رو بر حیات گیاهی و جانوری وارد کنه، این که مثلا به گاو یک مزرعی حمله بکنن، قاعدتا سازمان با مکانیزم های خاصی این جبران خسارت میکنه و با توجه به مشخصات موجود باشه مهندس، تو جلسه بود مزاحمت شدم. خسته نباشید. مهندس، ما یه مورد حمله پلنگ داشتیم تو جنگل حسن آباد. بله بله، این موضوع بررسی کنیم. با امید هستیم. وسایل هم برداشتیم برادر. دوربین هم. همه وسایل آماده است. بله. بله بله. نتیجه رو بهتون اعلام میکنم. خواهش میکنم، خدا حافظ. امید جان ماشین رو شنگ کن بریم. ای عزت، چه خبر؟ جریان چی بوده؟ کی گزارش داده این موضوع رو؟ والا خدمت از شراطی، دیشب ساعت 11 اینا بود که علور بهم زنگ زد، بچه های گیلجا گفتن یه پلنگ زده توی گوسفند. خود روستا؟ نه نه، مثل اینکه گوسفند بوده سمت جنگل، همین نزدیکی جنگل بود. مگه قبلا گزارش پلنگ داشتیم اونجا؟ حالا اونجا که خودش میگه، میگه که پلنگ زده به گلی، ولی حالا ما باید بریم بررسی کنیم ببینیم که کار پلنگه یا کار چه گوشخای دیگه ایه. حالا باید بررسی کنیم دیگه. سلام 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 آره، تقریبا
یادم جوان نباش گرم پیر نباش خب تا بحثت میتربن زد تو گله؟ آره من جوری گوشمنده باش داده بودم بیدم گوشمنده از کشیرم کرد درسته رفتم بیدم گریفتی داره میبری پس تحصیده شدم گوشمنده بیل کرد که خودم جایش چیز بود دیگه اینا من رفتم گریفتم گوشمن دوباره پیل سرده پایی رفتم گوشمنده گریفتم اینم گوشمن بگیر رفتی زنگم بیر پس خود تلنگو بیلیم؟ آره خودم بیلیم بعد گوشمن رو داشتم میابردم پایین نگاه شدم دادم نه بالا سر من باشده گوشت دیرم دوباره گوشمن رو بیل کردم بازم دویدم دنبالش بله نهرم کرد گوشمن رو من از دستش گرفتم نهرم کرده بود خوب کار کردی چون اگه میافتی نزدیک ممکنه بود هم پلنگ واسه مشکل ایجاد کنه شاید مثلا نه خوب کار کردی اصلا خطرناکه وقتی میبینی مثلا پلنگ میگیره دام تو هیچ وقت نزدیک نریم به ما اطلاع بدین ما میایم موضوع بررسی میکنیم اگر واقعا پلنگ گرفته باشه ما ببینیم واسه ما مصدق بشه که کار پلنگ بوده کار بیمش انجام میدیم احمد اومد گوشمنده دید سبانه شد شما اومده رفت بالا نشستی الان ناراحت میشه از دست ما ناراحته آره. ما که ما چیکار کردیم میگه ما شنیدیم این موضوع رو اومدیم ببینیم واقعا پلنگ گرفته یا نه گوشمندش مرده حرام شده به خاطر ناراحت میشه شیدم احمد اسلحه گرفته دستش میخواد بزنه پلنگ خودی نکنه این کارو نه اسلحه نداشت اومدیم اینجا کار شما رو انجام بدیم و ببینیم ای کار پلنگی که قطعا واسه ما که شما دیدید واسه ما حجت نه پلنگ من دیدم ولی بخواست تلفا کنه دیگه حرف شما برای ما حجته بله که شما پلنگ رو دیدی حالا ما الان میرم با خود احمد هم صحبت میکنم بله. با هم میریم پایین اون فکر نمی کنم با شما صحبت کنم وای این عصبانیه گستوانه شما با حرام شده نداره من رازیش میکنم بالاخره احمد بسر خوبیه من باش صحبت میکنم تو جنگل دوزونو میذارم سلام ها جان خوبی؟ سلام خوبی؟ خوبیه چی؟ چه ناراحتی شده؟ ناراحتی داره دیگه این پلنگه رو اینجا بردیم میری کردیم اومده گوسفندای ما رو تلف کرده اسیرمون کرده این همه سرمایه رو بردیم ریختیم اینجا که آخرش چی بشه؟ جواب کنین شما به این پلنگ چی؟ کی پلنگ دیده؟ پلنگ این رفیقمون آقای کلهر دیده دیگه مطمئنه پلنگه؟ آره دیگه دنبالش هم رفته خودش هم خواسته بگیره پلنگه یعنی مطمئنه که برای کار پلنگه؟ آره دیگه مطمئنه شیدم که اصله بعدش میخوای بری پلنگو بزنی؟ من اصله هم اصله هیچی ندارم کار واسه خود سخت نکنی کار واسه خود سخت نکنی مشکل نداره هر به هر طریقی شده من این از بین میبرم این چه وضعشه این روزگار ما رو سیاه کرده اما جا فکر میکنی با کشتن پلنگ کارتو مثلا را میفته چرا میخواد در حساب اسکو بیشتر من حالی نمیشه من میخوام این پلنگ از بین ببرم به هر طریقی شده اما جا من یه چیز میخوام بهت بگم روی من زمین انداز چه چیزی مثلا تو با من بیا بریم جنگل اونجایی که همین کلهر میگه که پلنگو دیدم بریم اونجا دوربین میذاریم دفعه یک هفته دو هفته این پلنگو صف میکنه این اولین بار نیست توی منطقه خیلی اتفاق افتاده ما رفتیم دوربین هم گذاشتیم موفقم شدیم تو اگه من قبول داری یه با من بریم جنگل با همین راهی هم نیست که خودت هم میدونی بریم اونجا قطعا اونجا که کلهر دیده میگه من اونجا پلنگو دیدم رفته توی جنگل اونجا دوربین میذاریم من بیام یه هفته من عکس پلنگ چی خسارت منو میخوام بدی من بیام با مهندس صحبت میکنم شده با دکتر با مدیرمون صحبت میکنم که چی شما ببخشید از اون خسارتی که بهتون وارد شده بهتون بدم برسی بهش باید خسارت ما رو بدین دیگه حالا من حالی نمیشم خب تو حالا یه کاری کن تو با من بیا بریم من دوربینم آوردم بریم تو جنگل دوربین میذاریم مشکل نداره من میام خب اگه اینجوریه خیلی خوب بیا با هم بریم من وسایلم آوردم دوربینم آوردم راهی هم نیست بریم سر جنگل و دوربین بزنیم و پلنگ شده صف بشه تو هم به جنیمت میرسیم من هر کاری از دستم برمیاد به خاطر تو اومدم اینجا حرفتونو زمین نمیندازم بریم ولی اگه این نشه آخرش چی میشه تو نگران نباش توکل به خدا باشه بریم ان شاء الله عکسشو میگیریم و کارتو هم میذاریم مشکل نداره جان شغل تمی دامداریه کار دیگه هم انجام میدی دامداری داریم کارمون زیتون هست پس جدای کار دامداری کار زیتون هم انجام میدی بله مشغولیم بله خودی تو منطقه چه هستی پلنگ دیدی تا حالا پلنگ خودم ندیدم ولی پدرم دیده رفیقامون دیدم خب باش نمونم یه بریم حالا بریم بالا بریم یه جای خوب پیدا کنیم اگه دوربین گذاشتن مشکل نداره
آقای کلهور میگفت تو همین مسیر این پلنگه رو دیدم. آها، گوسفندا رو برده بود اینجا، همینجا دیده بود. بله. که گوسفندا گرفته بود. آره، تو همین مسیر دیده دیگه. خب باشه، بریم جلوتر، بریم جای مناسب بود، همونجا دوربین می‌ذاریم. مشکل نداره. احمد اینجا جای خیلی خوبیه. حالا دیگه می‌ذاره اینا تنو پلنگ میشه حیوانات دیگه هم بگیره. ببین خیلی سیتی بگیره. حالا یه جای خوبی باشه اینجا. نصب کنیم. اینجا حتما گراد هست. درخت میخواهیم بزنیم؟ آره، این زابیهش خوبه. آره، این زابیهش هم درست میکنم که پنه میده این پلنگه رد شد یا مثلا ما آب بخوره قشنگ زابیه خوبی داشته بگرم. آره، سنگ شد رو بیان پایین. آره جان نمی زمان وسائل برام اومد چون میخواهیم بزن چوبه کار کنم دوستانی هم. چون چیزی هم هم بده هم بگم سریع میزن بیان پایین. حالا الان خوب ببینم بسنی. آره خوب الان بریم این شروع به کار کرده. بریم دستشون رو دارم. آره این جی پی اس مختشو میزنیم که خواستیم بیان بیان میگم نکن بدونیم خود دارشون دور بیرم. حواست فقط به دورین باشه. مشکل نداره حواستم هر روز یه بار میام سر میزنم. آره دست در نکن حتما حواست باشه. من نه هر روز نمیخواد، دو روز یه بار من بهت زنگ میزنم. گفتم اگه این بر اومدی با گلی اومدی با کلتو حالا با هم بر اومدیم حتما حواست باشه. چش دوربین کسی دست نزنه. خود نگاه کن دوربین سر جاش. آره ببین دوربین سر جاش یا نه. بهت زنگ میزنم من میپرسم ازت دیگه دوربین سر جاش یا نه. سوات رو کم کن این جلو وایسا. هفته پیش اینجا جمعیت دیدیم تقریبا 30 40 تایی بودن کله بود. اونا یه نگاه بکن. ماشاءالله. دوربین بکشیم. یه دوربین بکشیم. آره وضعیت گله رو ببینیم. این کله چهار هم می‌بینی؟ بچه‌ها کله دو سه سال هم داریم تو. می‌زنیم. عشان دیدی همه رو؟ بالا دستم هم من دوربینو بیارم فیلم بگیرم خوب میشه. آره آره بچه هم نشون میدیم. آره عالیه دیگه. اینو دیگه همون دیگه شیر در اومدن دیگه. یواش یواش بیان تو هدف خواهیم. این فیلم افتاده این؟ به امید خدا یه نگاه کنیم ببینیم چرا که افتاده باشه. افتاده باشه. آره این چند تا عکس میگیره؟ منو رو فیلمه. بله باتیش باتیم نو گذاشتم. این میگیره هر حیوانی که از جلوش رد شه عکسشو میگیره یا فیلمشو. آره دیگه منو رو فیلمه رو فیلمشو میگیره. گراز اومده تو روز. بله پلنگ نیفتاده. گراز که اومده ولی پلنگم میاد. الان چیکار کنیم؟ الان هیچی، باید صبر کنید. یه کار نیاز به صبر داره. یه مدت می‌بینیم مثلا دوربین می‌ذاری همون روز اول میفته پلنگ. بله. یه وقتا می‌بینیم مثلا یه هفته طول می‌کشه تا پلنگ بیاد. این هم از شانس ما سیه. کجا میری آقا جان؟ پاشو بریم. وایسا با هم میریم. وایسا. جان اینم شانس ما امروز دیگه چی نیفتاد تو تصویر اشکال نداره. به نظر من انقدر چرایی بی رویه بوده تو این مناطق هر چی بوده از بین رفته.
گراز و بیرویه میزنن. پلنگ چیزی برای خوردن نداره، میزنه به گله دامای روستاییان و روستاییان مجبور میشن اونم بزنن. من داشتیم اومدم سر دوربین چک کردم، امروز هم چیزی نیفتاده، فقط یه دونه سمون اومده رد شده رفته. فقط سمون خود ایرادی نداره، یه زحمتی بکش کار که پیگیری تو مجدد دوربین کار بذار. من اومدم بوستای امنقی این جلسه نوشی کارشون بکشم، اگه تو نیستی بیا قربان ادی علی خدا. سیه چی باگری؟ همیشیش نفره جمع کرده هم بله. من فقط علی زمان نفره کاری بشم. چرا؟ نمیدونم نه خب توی زحمت بکش. بله این فیلمی که بهت دادم بابت دراز واسه بشیش نفر بذار، من علی زمان سر زمینش رازی شد. بس شما دستون درد نکنه اومدی؟ آقا تاری گفتن فیلمو ببینی؟ الان خودشونم میان. بفرما با سر کلت پیدا شد. سلام. نیومدم دستگیرت کنم که. مگه پدر کشتگی با مادری شما؟ حیواناتون تمام محصولات ما رو از بین برده. ببین چه جوری اینجوری خوابونده زمین اومده تمام. حیوانای ماست مگه؟ بله. زمان. بله حیوانات شما دیگه برای شما سر حفاظت میکنم. برای نعمت. میخوام چیکار کنیم گرازو؟ گوشتش خوردنی نیست. خب بله گوشتی که نیست. اون فایده ای که اون داره علی زمان جان، من به خاطر همین می‌خواستم جلسه بذارم با تو صحبت کنم. محصولات ما را فایده اینو بهت بگم. ببین شما وقتی این صحبتی می‌کنی از کار خودم داره ایراد می‌گیره دیگه. بی فایده است یعنی چی ها؟ اون ببین کلی همین فایدهش قرار بود تو بیای تو جلسه مثل بقیه با هم صحبت بکنیم. من بگم آقا علت اینکه این گراز اومده داره آسیب می‌زنه چیه؟ بعد اینجوری که با ما برخورد می‌کنه انگار من خوردم اون گلاستو. ما که نخوردیم که شما بیایی بخورینش جونت حیواناتت بیاد بابا اونم موجود زنده است. ما دوست داریم به تو خسارت بزنه علی زمان، همه چیز خراب میکنه علی زمان. خب نبستی این ببینی چه اصلا فنس بستی بازه که وقتی بازه ببینید اینو خوابونده زمین علی زمان ببینید تمام این کوه و بیابان و دشت و همه رو برداشتن گرفتن کردن با. خب اینم جای زندگی میخواد دیگه. بعد از این دورش هم که فنس نکشیدی، فنس نکشیدی اونا رو به بیمه هم که نگردی، بعد میگی فایده هم نداره. من اون فایده شو الان هم شنیدیم که چند گراز هم زدن. این نمیدونی کی زده؟ اگه من گیر منم بیاد میزنم. چرا میزنی آخه؟ برای اینکه میاد آسیب میزنه همه مردم. بزنی که میدونی طبق قانون جرم داره آسیب میزنه. جرمش از این بیشتر نیست یا آسیب میزنه. بابا جرمه شما بابت خطو با کاری انجام دادی که اون جلوگیری بکنه که نیاد، انجام ندادی که علی زمان که بابا دیگه نزدیک دهات میاد اینجوری خسارت میزنه دیگه. اون که باغش تو بیابانونو دیگه بیچاره میکنه خسارت. ببین اومدن وقتی گرگو بزنی پلنگو بزنی وقتی اینا رو بزنی همین میشه دیگه، تعداد اینا هم زیاد میشه. یکی از علتایی هم که زیاد شده همینه. شما دشمن طبیعیش از بین رفته. من یه خواهشی ازت دارم آقا، اومدیم به خاطر اینکه مشکل حل بشه بزرگار جمع کردیم، شکارچی رو جمع کردیم، تو ریش سفیدتر از همه فقط منتظر توی. زحمت بگیش کارتو تعطیل کن به خاطر ما باشه. حالا به خاطر شما این نفع میام. دست شما ده. بس من میرم شما منتظر شما میمونیم. سریع تر بیا. خداحافظ شما. خداحافظ. هر حیوانی که تو این کوههای ما، باغات ما، تو این رودخونه‌ها زندگی میکنه انگار برای خود ماست. آفرین. ما هم مواظبت میکنیم ولی یه نمه هم باید محیط زیست هوای ما رو داشته باشه. درست.
حسینی یه نامه یعنی چی؟ یعنی ما با چیکار بکنیم که نکنیم؟ راه کار به ما نشون بدیم. روستای انبقین عمومیتاً اکثریتاً اینجا ساکنن و باغداری و زراعت و کشاورزی رو پیشه گرفتن، یعنی جز این شغل دیگه ای نیست اینجا. حالا من جوونم، خب زنبورداری دارم، باغداری هم دارم، ولی از دو طرف هم آسیب میبینم. زنبورداری رو خرس تاقم میکنه، باغداری هم گراز. میای سراغ گلداری، گوسفندداری بری، اونم پلنگ میاد میگیره، گرگ میاد میگیره. سازمان محیط زیست به خاطر اینکه کمترین آسیب از جانب حیواناتی مثل گراز به شما زده بشه، اومده مجوز میرشکاری ده. درست. این مجوز میرشکاری خودش تو تعدیل گراز که آسیب میزنه به شما خیلی باعثه. ولی اینکه نه اینکه بیاین نسل کشی بکنید. ببین نسل کشی گونه مثل گراز باعث میشه که خسارت بالاتر از گراز شما ببینید. ببین ما غذای پلنگ توی زمستان های خیلی سرد شما تمام گونه های پرنده ما از جایی که گراز اومده تو زمستان برف و جابجا کرده غذاش استفاده. خیلی از گیاهان دارویی ما لقاش توسط گراز انجام شده. گراز باعث تثبیت خاک شده. گراز باعث میشه که خیلی از گونه‌های آره این ببینید گراز، نه اینکه آقا گراز، من میگم که آقا ضرر ضرره، ضرر وقتی میرسونه به منم ضرر برسونه من ناراحت میشم، ولی من میگم سودش هم در نظر بگیریم. فنس حتما اتفاق بیفته، بیمه حتما باشه، سر باغ حضور فیزیکی داشته باشید، شب آبیاری حتما برید به باغتون سر بزنید. با سر صدا کردن این حیوان میره، این میره تو زیستگاه اصلی خودش. نامه مکاتبی با فرمانداران، بخشداران، دهیاران کردیم، گفتیم آقا تمام باغات محصولاتتون رو میتونید بیمه کشاورزی بکنید در قبال خسارت وارد از حیات وحش. این دو تا راهکاری که همین الان اکثر روستاها دارن این کار انجام میدن، و راهکار سوم هم که دولت کمک بکنه، دستگاه دیگه بیاد کلی سرتاسری زمینای کشاورزی شما رو یک وامی در اختیار شما بذاره، شما کلیتش فنس بکشید و اون از جلوگیری بکنید از حوزه ورود حیات وحش به باغ. عجب پلنگیه حیوان، ماشاءالله چقدر آب میخوریم، تشنه است. و الان برات نشون میدم. یه خیالت راحت باشه دیگه. داستان بیمه و اینا دیگه همه چی شده ردیف بشه و دست شما رو بگم. من که گفتم هستش بلا. بالاخره صبر کردی و صبوری. دست شما واسه من میفرستی این فیلم رو؟ آره حتما میفرستم واسه. دست شما رو بگم. باور همه مردم ایران باید محیط پان ایران باشه، نه 3500 نفر، چون 3500 نفر واقعا تعدادشون انقدر کم هست که اینا ایثار میکنن. یعنی محیط پانای ما از 11% کشور محیط پانی میکنن، در 11% از 164 میلیون هکتار حدود 17.8 میلیون هکتار این محیطبان ها مشغولن. حدود 90% دیگه محیطبانش باید مردم باشن.